سلام و شب و روزتون خوش. بالاخره رسیدیم به آخرین ویدیوی ژانر در بازی‌ها. اگه تا اینجا همه بقیه ویدیوها رو تماشا کردید که میدونید داستان از چه قراره. اگرم تقلب کردید و وسط پریدید به آخر، هنوزم دیر نشده. توبه کنید. خدا آدمایی که توبه میکنن میبخشه. کجا خانم؟ توبه ول کن چون اون توبه چیه؟ ولی نه جدی میگم اگه ویدیوهای قبلی رو ندیدید از اونها شروع کنید خیلی بهتره. خب این دفعه داریم میریم سر ژانرایی که محیط یه بازی رو توصیف میکنن. یه جورایی اینا ژانرایی هستن که اضافه اومدن و به گروه بندی‌های دیگه تعلق ندارن. اینا نه داستان بازی رو توصیف میکنن، نه ظاهر بازی رو توصیف میکنن، نه مکانیک اصلی بازی رو. سوال پیش میاد که خب پس چی رو توصیف میکنن؟ منظور از محیط چیه؟ در و دیوار مراحل بازی رو میگیم؟ نه عزیزانم، ژانرهای محیطی هم یه سری شیوه‌هایی از درگیر شدن با بازی رو توصیف میکنن، ولی این شیوه‌های خورده گنگ‌تر هستن. به صورتی که دونستن این ژانرها به ما هیچ سرنخی در مورد چطور بازی کردن بازیاشون نمیده. ممکنه بپرسید همچین چیزی چطوری ممکنه؟ به محض اینکه اولین مثال بزنم متوجه منظورم میشید. میگی نه؟ نگاه کن. آهان دیدین منظورمو فهمیدین؟ پازل یه معرفیه که در جای انتظار از بازی ایجاد میکنه ولی هیچ سرنخی از مکانیک بازی نمیده. البته امیدوارم پازل جورچین رو با مفهوم کلی پازل اشتباه نگرفته باشین. جورچین یه مدل پازل هست ولی همه پازل ها جورچین نیستن. پازل گیم اسم کلی بازی های فکری و معماییه. این بازی‌ها سابقه بسیار طولانی دارن، از قدیم الایام مورد استقبال بوده و هستن. امکان نداره کسی این ویدیو رو ببینه ولی هیچ پازل گیمی تا به حال ندیده باشه. از اسکیپ روم گرفته تا 2048 پازل ها همه جا هستن. این ژانر از ژانرهای مورد علاقه منه و من تا فردا میتونم براتون ازش مثال بزنم، ولی فکر کنم منظورمو فهمیدید و بس دیگه. این تصاویری که میبینید مال بازی پورتال 2 که یکی از محبوب ترین بازی‌های این ژانر به حساب میاد. بازی‌های استراتژیکی بازی‌هایی هستن که بازیکن توشون معمولاً یه تعدادی کاراکتر رو کنترل میکنه، باید سنجیده عمل کنه و برای رسیدن به اهدافش از قبل برنامه‌ریزی کنه. بعضی بازی‌های ژانر استراتژی مرحله‌ای هستن و اهداف کوتاه مدت دارن. بعضی‌ها هم یه تیکه هستن و اهدافشون خیلی بلند مدت تره. این دسته دوم یه ژانر زیرگروه به حساب میاد به اسم گرند استراتژی. بازی‌های گرند استراتژی معمولاً اینجوریان که بازیکن توشون یه کشور یا یه ناحیه رو کنترل میکنه و برای برنده شدن باید به شرایط کلی برسه. البته یه تعدادی از بازی‌های استراتژیکی هم هستن که کلاً هیچ هدف خاصی ندارن و بازیکن تو اینا در عمل فقط داره یه نقش بازی میکنه. معمولاً هر یه دور بازی کردن بازی‌های گرند استراتژی زمان خیلی زیادی میبره. مثال‌هاش هم بازی‌های سری سیویلیزیشن و یا سری توتال وار. اما متغیری که بیشترین تأثیر رو در شیوه برخورد یه بازیکن با بازی‌های استراتژیکی داره زمانه. رابطه زمان با بازی‌های سبک استراتژی رو میشه روی نمودار خطی در نظر گرفت. یه سر این نمودار بازی‌های استراتژیکی نوبتی هستن یا همون ترن بیسی که تو ویدیو قبلی راجبشون حرف زدیم. تو اینا همه حرکات بازیکن در نوبت خودش انجام میشه و بعد باید خودش پایان نوبتش رو اعلام کنه. مثل هر دو مثالایی که همین الان زدیم. درست اون سر نمودار بازی‌هایی هستن که اصلاً زمانشون رو نمیشه دستکاری کرد. یعنی همه اتفاقات بازی با یه سرعت نسبتاً طبیعی پیش میرن، باید سر به زنگاه عمل کنی و سرعت عمل در کنار تصمیم درست گرفتن تعیین کننده نتیجه بازیه. به این بازی‌ها میگن ریل تایم. مثلا بازی وارکرافت. وسط این نمودار پر از بازیاییه که یه درجه‌ای از کنترل زمان رو به ما میدن. مثلا تو بازی‌های سری استرانگ هولد هنوز میتونی زمان رو متوقف کنی و یه سری دستورات بدی و بعد دوباره زمان رو به حرکت در بیاری. تو بازی‌های سری توتال وار با اینکه نوبتی هستن، جنگ‌ها همه ریل تایم هستن. تمرین جالبیه که سعی کنیم برای خودمون بازی‌ها رو روی این نمودار بچینیم. بعضی بازی‌ها در قالب حرکت بین یه سری اتاق ارائه میشن. البته لازم نیست واقعا اتاق باشه، میتونه غار، تونل، معبد، آرامگاه یا هر فضای بسته دیگه‌ای باشه. در فرهنگ بازی اسم کلی به همه این مدل مکانا میدن، اونم هست دانجن. دانجن به فارسی میشه سیاهچال، جایی که زندانی‌ها رو میبندن و شکنجه میکنن. ولی همونطور که گفتم برای بازها به صورت کلی اتاق و همه محیط‌هاییه که یه ماجراجو ممکنه تمایل داشته باشه توشون بگرده، مثل مقبره‌های زیرزمینی و دور از دسترس یا قلعه‌های جادویی که توشون پر از گنج و هیولا و چیزهای مختلف و عجیب و غریب و اسرارآمیزه. تو بازی سبک دانجن کرالر طراحی مراحل بازی به صورتیه که بازیکن بعد اتاق به اتاق همه فضاها رو یکی بگرده. توشون ممکنه پازل و معما لازم باشه حل کنه یا اینکه با انواع اقسام هیولاها مبارزه کنه و گنج و چیزهای مختلف به دست بیاره. مثال برای این سبک خیلی زیاده، بازی‌های توم ریدر بیشترشون از این سبکن و یه بازی خیلی معروف دیگه هم
بازیایی که یه نقشه خیلی بزرگ دارن و به بازیکن اجازه گشت و گذار تو این نقشه بزرگ رو با حداقل چک و چونه ممکنه میدن. ساختار دنیای اینا معمولاً بدون مرحله است و وقتی دسترسی به یه ناحیه میسر میشه، دیگه معمولاً هر وقت که بازیکن بخواد میتونه به اون ناحیه آمد و شد داشته باشه. جذابیت اصلی خیلی از بازی‌های اوپن ورلد در اینه که بازیکن خودش میتونه بگرده و چیزای مختلف کشف کنه. بازی‌های خوب این سبکی اونایی‌ان که توی نقشه‌شون نقاط خالی و الکی کمتر باشن. چند تا از بازی‌های معروف این سبک GTA، Red Dead Redemption و Legend of Zelda Breath of the Wild هستن. یه ژانر نسبتاً جدید، شاید اخیرترین ژانری که من میشناسم، که از روی بازی‌های دارک سولز و دیمن سولز نامگذاری شده. همونطوری که تو ویدیوهای ژانر مکانیکی دیدید، اسم بعضی ژانرها رو از روی اسم بازی‌های صاحب سبکشون میذارن. این ژانر رو من تصمیم گرفتم محیطی در نظر بگیرم تا مکانیکی، چون شاید هنوز زیادی جدیده و مشخصاتش برای همه جا نیافتاده. تا جایی که من میدونم بازی‌های این سبکی معمولاً یه چند تایی از این خصوصیات رو باید داشته باشن. جمع کردن پول، روح، امتیاز بابت کشتن دشمنای ریز و درشت. قابلیت ارتقاء توانایی‌ها و قدرت کاراکتر با استفاده از همین روح، پول، امتیاز و چیزایی که جمع می‌کنی. دنیای باز، نقاط امن محدود و خاص، محدودیت جون و به شدت سخت بودن بازی. مثال برای این سبک هم همون طلای داراش، یعنی بازی‌های سری دارک سولز. بازی سندباکس بازیکن رو تشویق میکنن که از خلاقیتش برای لذت بردن از بازی استفاده کنه. یعنی معمولا ابزار سرگرمی رو در اختیار بازیکن قرار میدن ولی اصلا هیچ هدف خاصی به بازیکن نمیدن. یا اینکه هدفها اینقدر کم اهمیت هستن که بازیکن میتونه کلا فراموششون کنه. یکی از عنصرهایی که تو بیشتر بازی‌های این سبکی حاضره، ساخت و سازه. بعضی وقتا ساخت و ساز بنا، بعضی وقتا ساخت و اختراع کردن ابزار و اسلحه‌های مختلف. ولی از وقتی ماینکرافت اومده، بیشتر بازی‌های این سبکی هر دو تا کارو میکنن. همونطوری که قبلا هم راجع بهش حرف زدیم، بیشتر اعضای این سبک نابازی یا اسباب بازی الکترونیکی هستن. معروف‌ترین بازی‌های این سبک همونطوری که قبلا هم گفتیم ماینکرافت و سیمزن. یکی از راه‌هایی که این نابازی‌ها مخاطب خودشون رو جذب میکنن و نگه می‌دارن اینه که دنیای خودشون رو خطرناک میکنن. اون وقته که این بازی در حقیقت به یه سبک دیگه هم تعلق داره. سبک سروایول که اینجا یعنی تنازع بقا یا تلاش برای زنده موندن، بازیکن‌ها رو وادار میکنه با انواع اقسام مشکلات دست و پنجه نرم کنن تا زنده بمونن و شاید به اهداف دیگه‌شون هم برسن. یه زیرگروه بزرگ این ژانر به اسم کرافتینگ سروایول، ژانر بازیاییه که تمرکزشون روی اختراع کردن و ارتقا دادن ابزار و اسلحه‌های مختلفه. یه زیرگروه مهم دیگه بازی‌های سروایول هم هست سروایول هارر که هدف اینا اینه که بازیکن شلوارش رو خراب کنه. در کل تو همه بازی‌های سبک سروایول معمولاً خطرات و احتیاجای خیلی زیادی وجود داره. این خطر ممکنه زامبی، آدمخور، کوسه، ربات‌های کشنده، گیاهای خطرناک، بیماری، موجودات فضایی، عروسک‌های آدمکش، ماهی‌های گوشخوار، کمبود غذا، کمبود آب، کمبود اکسیژن و یا 1001 کوفت و زهرمار دیگه باشه. یه مثال از هر کدومشون میزنم: 60 seconds, Don't Starve, Amnesia. تو بیشتر بازی‌ها یه میزانی از مواظب یه سری اعداد بودن وجود داره. تو خیلی هاشون این اعداد جون، تعداد گوله، زمان و یا اینجور چیزا هستن. اما تو بازی‌های سبک مدیریت منابع یا ریسورس منیجمنت، مواظب اعداد بودن در عمل مهمترین کار و در عمل خود بازیه. بازی‌های این سبک با بازی‌های سبک سروایول یه همپوشانی نسبتاً خفنی دارن. به این صورت که تو خیلی از اینا اگه از یکی از این منابع کم بیاری، بازی رو کلاً باختی. تو بیشتر بازی‌های این سبکی اکشن زیادی وجود نداره و بیشتر درست محاسبه کردن و استفاده بجا از منابعی که داری تعیین کننده برنده و بازنده است. یه خورده حوصله میخواد و پشتکار و علاقه به بهینه‌سازی. مثال خوب این بازی‌ها اکسیژن نات اینکلودد و فراست پانک. مثل اسباب بازیایی که کوک کردنی و بعد کوک کردن خودشون یه کار رو انجام میدن، بازیایی سبک اتوماسیون یا خودکارسازی اینجوریه که بازیکن معمولاً غیر مستقیم باید مأموریتاشو انجام بده. مثلا باید یه خط تولید درست کنه که یه چیزی رو تولید انبوه کنه، یا با دستور دادن به یه کاراکتر دیگه به هدفش برسه. مثلا این بازی که میبینید اسمش هست Human Resource Machine و توش هر کاری که من میخوام این کوتوله انجام بده رو در عمل باید براش کد بنویسم. این مدل خاص بازی این سبکی واقعا فرق زیادی با برنامه‌نویسی ندارن و اگه علاقه دارید پیشنهاد میکنم برید مثل بچه آدم کد نویسی هم یاد بگیرید، به یه درد دیگه هم بخوره. مثال برای بازی‌های خط تولیدی که من میشناسم فکتوریو و هایدرونیر و برای برنامه‌نویسی‌هاشون هم همون هیومن ریسورس ماشین رو توصیه میکنم. بازی‌های سبک سیمیولیشن یا همون شبیه سازی رو قبلا دیدین.
بیشتر اینا واقعا عین اون چیزی که دارن شبیه سازیشون میکنن نیستن، بلکه یه نوع اغراق شده اون هستن. البته شبیه ساز طبیعی هم داریم، بعضی وقتا حتی به اهداف آموزشی، ولی خیلی از شبیه سازا از عمده که طبیعی نیستن و به اهداف مسخره بازی ساخته شدن. مثال شبیه ساز جدی مایکروسافت فلایت سیمولیتر و شبیه ساز مسخره بازی سرجن سیمولیتر. دیدی یه بار بالاخره این بوزه رو نگفتم. یه ژانر زیرگروه از بازی‌های شبیه ساز اینجا جا داره که جدا بشن و بخش خودشونو داشته باشن. بازی‌های شبیه سازی که توشون فیزیک دارن، اینا جزو گروه شبیه سازهای مسخره بازیان و برخلاف انتظاری که از اسمشون میره اصلاً طبیعی نیستن. نکتهشون اینه که ویژگی‌های فیزیک واقعی بعضاً حتی به صورت اغراق شده روی کاراکترها و یا محیطشون اعمال میشه. مثلا توی یه سری از این بازی‌ها کاراکتری که کنترل می‌کنید به شدت لخته و مثل اینکه استخون نداره اصلا. خیلی وقتا کنترل کردنشون از عمد سخته. و البته همه چالش بازی هم در همینه. اینا خیلی وقتا روی مسخره بودن اتفاقاتی که داره میفته حساب میکنن و البته نباید خیلی زیاد جدی گرفته بشن. در غیر این صورت هرس آدمو خیلی راحت در میارن. یه مثال بارز که اخیراً محبوب شد، فال گایز. بازی این سبکو تو ویدیوهای نابازی‌ها دیدیم، بازیایی که به اصطلاح بهشون میگن شبیه ساز راه رفتن. البته برخلاف اسمشون واقعا یه مدل شبیه ساز نیستن. این اصطلاح به تنه راجع به این بازی‌ها به کار برده میشه و منظور اینه که اینا هیچ مکانیک خاصی ندارن. هدف اصلی این بازی‌ها معمولا نقل کردن یه داستان یا منقلب کردن یه احساس خاصی تو بازیکنه. این بازی‌ها معمولا اول و آخر دارن و یه سیر منطقی رو طی می‌کنن. معمولا مکانیکاشون خیلی ساده‌ان و واقعا از راه رفتن خیلی پیچیده‌تر نمیشن. مثال براش هم همونطوری که دفعه پیش گفتم، What Remains of Edith Finch رو به شدت توصیه می‌کنم. یه ژانر دیگه که مشخصاً برای توصیف یه مدل خاص از بازی‌های داستانی استفاده میشه، ژانر رمان تصویری یا ویژوال ناوله. بازی‌های این ژانر معمولاً اینجوریان که بازیکن بیشتر وقتش رو به خوندن مکالمه بین کاراکتر خودش و کاراکترهای دیگه اختصاص میده. تو این مدل معمولاً جمله‌هایی که داره گفته میشه زیر تصویر نوشته میشه و بعضی وقتا به بازیکن هم یه حق انتخاب‌هایی داده میشه. درصد بالایی از بازی‌های این سبک از سبک هنری انیمه استفاده میکنن و یه سری‌هاش هم باز همون ماجرای منکراتی و اینا رو دارن. این بازی که الان دارید می‌بینید اسمش هست فینیکس رایت ایس اترنی و بهترین مثال از بازی‌های غیر منکراتی این سبکه. به معنی یواشکی و دزدکی، بازی‌های سبک استلث معمولاً راجع به انجام مأموریت‌هایی هستن که کاراکتر باید سعی کنه بدون اینکه کسی رو خبر کنه و لو بره به اهدافش برسه. بعضی وقتا تو این بازی‌ها وقتی لو میری کلاً بازی رو باختی. بعضی وقتا هم میتونی ادامه بدی اما کارت خیلی سخت‌تر میشه. مثل بقیه ژانرهای این گروه، اینم تعریف خیلی کلیه و مکانیک مشخصی نداره. ولی معمولاً صبر کردن و منتظر یه فرصت مناسب نشستن و البته یه لول رو 1000 بار ریستارت کردن و دوباره رفتن یه بخشی از تجربه خیلی از ایناست. از مثالای معروف این سبک، هیتمن و دیسانرد. بازی‌های مسابقه‌ای اینو دیگه خدا وکیلی توضیح لازم ندارید دیگه. معمولاً منظور ماشینیه ولی ممکنه هر چیز دیگه‌ای هم باشه. مسابقه دوچرخه یا حتی یه ترکیبی از ورزش‌های رقابتی مختلف. مثالاش هم نید فور اسپید و ترایلز فیوژن. این ژانر با ژانر بعدی خروار همپوشانی داره. بازی ورزشی بازی‌هایی هستن که از روی ورزش‌هایی که توی دنیای واقعی وجود داره ساخته شدن. بعضن حتی از ورزش‌هایی ساخته شدن که توی دنیای واقعی هم وجود ندارن. خیلی هاشون رقابتی هن ولی یه سری هاشون هم واقعا به هدف جنبیدن فیزیکی هیکل همایونی ساخته شدن. مثال برای اینا دیگه خیلی معلومه. مثلا فیفا که هر سال EA فقط عدد رو جلدش آپدیت میکنه و یه خروار پروفسور هم خریداری میکنن. 6 تا ژانر مختلف و اینجا خیلی سریع و ضربتی میگم و همزمان مثالشون هم روی صفحه میبینید چون نمیارزید برای هر کدوم اینا قسمت خودش رو درست کنم. سینگل پلییر یعنی بازی تک نفره. اگه یه بازی سینگل پلییر نباشه میشه مالتی پلییر یعنی چند نفره. اگه این چند نفر همکاری بکنن میگن بازی کوآپراتیو یا خلاصش کوآپه. اگه نگن یعنی رقابتیه، چه به صورت تیمی چه همه با هم. یه مدل بازی هم اخیراً باب شده که 100 نفر بازیکن هستن، نفر یا تیم آخری که زنده بمونه برنده است. به این سبک میگن بتل رویال. اگه تعداد کسایی که در آن واحد توی یه سرور یه بازی آنلاین هستن خیلی زیاد باشه، سبکش میشه MMO که مخفف مسیولی مالتی پلییر آنلاینه، به معنی بازی پر بازیکن آنلاین. اون وقت یه بازی چند نفره آنلاین نباشه و برای بازی کردن همه باید به یه صفحه مانیتور نگاه کنن، بهش میگن لوکال مالتی پلییر یا چند نفره محلی.
اوکی، دست آخر میرسیم به یه سری بازی‌های کلاسیک که برداشتن و تبدیلشون کردن به دیجیتال. تقریبا همه بورد گیم ها یا بازی‌های رومیزی و کارت گیم ها یا بازی‌های کارتی این روزا یه ورژن دیجیتال هم دارن. بعضی وقتا به خاطر اینکه بازی به صورت دیجیتال مدیریت میشه، بازی کردنشون از ورژن‌های کاغذی راحت‌تر و کم دردسرتر هم هست. اینی که میبینید اسمش از تالیسمان و بازی خیلی خفنیه. البته من به شخص خیلی از این نکته خوشم میاد که تو این بازی‌ها انسانایی که یه خورده جنسشون خورده شیشه داره نمیتونن تقلب کنن. خب، امیدوارم که این ویدیو قبلیای این سری تونسته باشن حداقل یه شمه کلی از ژانرهای بازی‌ها رو نشونتون بدن. همونطوری که قبلا هم گفتم، مطمئناً هنوز یه سری از ژانرها از قلم افتادن، ولی همونطوری که دیدید من تلاش خودم رو انصافاً کردم. قبل از اینکه این ویدیو تموم بشه، یه چند تا نکته پایانی رو باید بگم. اول اینکه خوب حواسمون باشه که اصلاً ژانر بیشتر از هر چیز دیگه‌ای استفاده تجاری داره. یعنی خیلی وقتا تیم‌های بازاریابی شرکت‌های مختلف برای فروش بازی‌هاشون ژانر ابداع و رایج میکنن. اینه که خیلی جالب نیست که ما به خاطر یه چیزی که برای غالب کردن جنس به ما به وجود اومده بخوایم الکی هرس و جوش بخوریم. من مطمئنم که بازیسازا و بازیبازایی وجود دارن که ویدیوهای منو تماشا کردن و با بعضی یا همه تعریف‌های من مخالف بودن. این هیچ ایرادی نداره. میتونیم با احترام و با آرامش در موردش صحبت کنیم. تعریفامون ممکنه متفاوت بوده باشه به خاطر اینکه تجربه‌هامون به احتمال زیاد با هم متفاوت بوده و این یه امر خیلی طبیعیه. نکته دوم همونطوری که قبلا هم مطرح کردم اینه که ما باید سعی کنیم که خودمون رو به بازی‌های یه ژانر خاص محدود نکنیم و متقابلا نباید از یه ژانر خاص گریزان باشیم. بازی‌ها مثل هر اثر هنری یا تولیدات رسانه‌ای دیگه منحصر به فردن و اینکه یه بازی در چه ژانری طبقه بندی شده به معنی خوب یا بد بودنش نیست. تا یه بازی رو امتحان نکنیم به نظر خودمون راجبش پی نمیبریم. من ژانرهای زیادی رو تو این ویدیو معرفی کردم که خودم خیلی بازی‌هاشون رو دوست ندارم، ولی امتحانشون کردم تا به این نتایج رسیدم و باز هم امتحان خواهم کرد تا هر بازی رو با معیارهای خودش محک بزنم. نکته آخر این که بازی‌های خیلی زیادی وجود دارن که از یک یا چند نظر با هیچ ژانر خاصی توصیف نمیشن. بعضی بازی‌ها و نابازی‌ها تجربه‌ای رو به ارمغان میارن که واقعاً منحصر به فرد هستن و این باعث میشه که مخاطب اینها رو از یه سبک خاص نبینه. کسی چه میدونه؟ شاید این بازی که الان هیچ ژانری براش وجود نداره یه زمانی صاحب سبک خودش بشه و ژانر جدیدی بنیانگذاری کنه. خب، خیلی ممنون که این ویدیو رو تا تماشا کردید. امیدوارم که اگه موفق نشده باشم چیز جدیدی بهتون معرفی کنم، حداقل موفق شده باشم که شما رو به فکر کردن راجع به بازی‌ها تشویق کنم و اینکه کلاً حال کرده باشین. ساختن این ویدیوها خیلی زحمت داشته و خیلی طول کشید. اگه کسی رو میشناسید که شاید به این مدل مطالب علاقه داشته باشه، خوشحال میشم این ویدیو رو براش بفرستید. خب دیگه، من برم این چونه رو بذارم تو آب یخ. تا ویدیوی بعدی، فعلا خدا نگهدار.